تشریف آورده از جناب استاد عبدالاحد خالقی خواهشمند تشریف آورده تقدیر آقایشان را تسلیم شد. از جناب محترم سید کلا قاضی زاده خواهشمند میرایستش تشریف آورده تقدیر آقایشان را تسلیم شد. از جناب محترم عبدالستار صافی خواهشمند میرایستش تشریف آورده تقدیر آقایشان را تسلیم شد. از جناب استاد بزرگوار امید محمدی خواهشمند میرایستش تشریف آورده تقدیرنامه‌شان را تسلیم شد. از جناب استاد محترم اسماعیل باقری خواهشمند میرایستش تشریف آورده تقدیرنامه‌شان را تسلیم شد. و از جناب استاد تابش رزمی خواهشمند رئیسش تشریف آورده تقدیرنامه‌شان را تسلیم شد. خب رسیدیم به قسمت‌های نهایی برنامه ایمان. از حوصله‌مندیدان جهان سپاس. از اول نمره عمومی ایمان لطفاً ولده شاه محمود صنف مطالبه صنف 12 که تانستند در رقابت‌های سالم کامیاب و موفقیت را نایل شوند اول نمره در سطح عمومی تقدیرنامه‌شان را تسلیم شوند. خب رسیدیم به قسمت توضیح برنامه‌های شاگردان ممتاز که توانستند مقام‌های عالی و موفقیت نایل شوند. از صنف 11 بی محمد ادریس ولد محمد حریف خواهشمند رئیس تشریف آورده تقدیرنامه‌شان را تسلیم شد. یادآوری بکنم